मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे ای خانوم اینو بهش بفهمون وگرنه به جرم همکاری با مجرم اینو هم بازداشت میکنم. چیه مجرم را انداختی؟ عمه مگه چی کار کرده؟ قتل کرده. مامان این چی داری میگه؟ این واقعیت نداره. امی یه لحظه کیو به قتل رسونده؟ پسری به اسم ویکی. مامان عمه نمیتونه این کارو بکنه. من عمه رو خیلی خوب میشناسم، اون همچین کاری نمیکنه. تو دادگاه همه چی مشخص میشه. ببرینش. نه من نمیذارم مامانمو ببری. انی خودتو کنترل کن. یه لحظه به من نگاه کن. عمه صبر کن. عمه جان شما واقعا این کارو کردی؟ من ویکی رو نکشتم. آره من اونجا رفته بودم. مامان شما چی دارین میگید؟ شنیدی؟ نصف جرمشو که همینجا اعتراف کرد. بقیه‌اش هم تو کلانتری ازش اعتراف میگیرم. ببرینش. چطوری میتونین مامانمو ببرید؟ من نمیذارم ببرینش. نه من نمیذارم مامانمو ببرین. ببین خانوم این کار ماست. تو کارمون مشکل ایجاد نکنین وگرنه انی نه مامان نه انی صبر کن خودتو کنترل کن. نه مامان نه مامان تو رو خدا نه مامان انی آروم باش. من نمیذارم چیزیتون بشه عمه. آروم باش انی عمه چیزیش نمیشه. بهت قول میدم از اونجا میاریمش بیرون. مطمئن باش. به من نگاه کن. متوجه چی میگم؟ ببین مطمئن باش برش میگردونیم خونه. بهت قول میدم. نگران نباش چیزیش نمیشه. با هم درستش میکنیم. سلام بابا بزرگ. علیک سلام. چطوری پسرم؟ من خوبم. شما بگین حالتون چطوره؟ مگه من چم بود؟ من خوبم. چی شده؟ ولی بابا بزرگ شما سر صبحی حالتون بد بود و الان دارین میگین. اون یه تب خفیف بود و تموم شد پسرم. دائمی که نبود. تو بگو روزت چطور گذشت؟ روزم خیلی خوب گذشت. رفتی دفتر یا؟ بابا بزرگ چی میگین؟ معلومه که رفتم اونجا. نکنه اونو دیدی؟ بابا بزرگ دارین مسخره میکنین؟ نه مسخره نمی کنم، دارم سوال میکنم. بگین ببینم شما چطوری فهمیدین؟ بابا جان قیافت داره داد میزنه. آره دیدمش. کی منو بهش معرفی میکنی؟ یکم صبر کنی. من که هنوز چیزی بهش نگفتم. خب کی بهش میگی؟ نمیدونم وقتی اونو میبینم انگار زبونم قفل میشه بابا بزرگ. شما هم که آبروی بابا بزرگتون رو میبرید. راستی شما عاشق شده بودین؟ آره پسرم عاشق مامان بزرگت. عشق اول و آخر من مامان بزرگت بود. واقعا؟ شما چجوری به مامان بزرگ ابراز کردین؟ کار خاصی نداشت. رفتم پیش مامان بزرگت و گفتم که دوستش دارم. همین. بعدش چی؟ بعدش چی؟ لبخند زد و قبول کرد. بعدش چی شد؟ هیچی. مثل الان که نبود. به مادرم گفتم، اونم رفت خواستگاری و بله رو گرفت و ازدواج کردیم. تمام. خوش به حالتون بابا بزرگ. خیلی راحت عشقتون رو به دست آوردین. آره پسرم، عاشق شدن آسونه ولی عاشق موندن خیلی سخته. مرد فقط اسمشو به زن نمیده بلکه باید همه عمر تکیه‌گاهش باشه. میدونی زن تو چشمای مردش خودشو میبینه، دنیا رو میبینه.
اگه واقعا اعتماد کنه که عاشقش هستی، میبینی که برات چه ها میکنه. ذات زن اونقدر لطیف و نرمه که با عشق و محبت اگر براش کاری بکنی همه کار برات میکنه. حالا فهمیدی؟ بله بله بابا بزرگ، فهمیدم. پس هرچه زودتر اونو بیار اینجا. این خونه و این پدر بزرگت بهش خیلی نیاز دارن ها؟ خب دیگه شبت بخیر پسرم. بشین. بذار برات آب بیارم. بیا اینو بخور لطفا. حسنا، مامانمو پلیسا بردن. نمیدونم با مامان چه رفتاری میکنن. هیچ اتفاقی نمیافته. تو چطور میتونی اینو بگی؟ مگه ندیدی و پلیس چطوری حرف میزن؟ اونا نمیتونن کاری بکنن. مامان متهم به قتله. تو اینو میفهمی؟ قتل. مامان به خاطر من ویکی رو کشته. اینا همش تقصیر منه. من نمیفهمم چی کار کنم. اینی چرا اینطوری فکر میکنی؟ حسنا، مامان به خاطر من زندانی شده. حسنا، من چطور خودمو ببخشم؟ اینی آروم باش. چرا گریه میکنی؟ ما باید فکر کنیم که چطوری از اونجا بیاریمش بیرون. حسنا، یه کاری کن لطفاً. به علی زنگ بزن. همین یه راه حل داری. به علی زنگ بزن، فقط اون میتونه. اما اینی اما اگر نداریم، تو فقط بهش زنگ بزن. اون میتونه ما رو از این دردسر بیرون بیاره. ما نمیتونیم کلانتری بریم چون اونجا هیچکی به حرفمون گوش نمیده. بهش زنگ بزن. باشه. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. چی شد؟ گوشیش خاموشه. حالا چی کار کنیم حسنا؟ اینی به من نگاه کن. من نمیذارم همه چیزیش بشه. بهم اعتماد کن. قول به این بزرگی دادی، ولی چی کار میتونی بکنی حسنا؟ عمه متهم به قتله. پلیس اونو به راحتی آزاد نمی کنن. آب بخور. بسه دیگه، آروم باش. بیا بازم بخور. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. صبح بخیر بابا بزرگ. صبح بخیر عزیزم. کجا بودی؟ رفتم لباسم عوض کردم و اومدم. آفرین. بگیم ببینم برنامه امروز چیه؟
هیچی پسرم، قراره به یه جلسه برم که فعلا هم وقت دارم. جلسه؟ خیلی خوب، پس منم باهاتون میام. نخیر پسرم، گفتم وقت دارم. تو یه کاری کن، برو به کلانتری. کلانتری؟ برای چی؟ اونجا یه سری پرونده هست که باید بیاری. من با جناب سروان هماهنگ کردم. اونه که راننده هم میتونه بیاره، پس من با شما میام. بهت گفتم که تا جلسه وقت هست. اینطور خونه نشینی که فایده ای نداره برای تو. عزیزم برو بیرون، با مردم رفت و آمد کن، ارتباطتو قوی کن. بعد من تو باید این کارا رو پیش ببری. تو پسر بزرگ این خونه ای. بابا بزرگ، شما همیشه از این حرفا میزنی. شما رو حرفتون رو بزنی. نیازی نیست انقدر با احساسات من بازی بکنین. برای اینکه یه وکیل خوب کنترل احساسات دیگران رو خیلی خوب بلده. اینم یاد بگیر. دارم یاد میگیرم دیگه. من با شما میام. نه بی عزیزم. بله بفرمایید. ما میخوایم عممو ببینیم. اجازه ملاقات نداره. چرا؟ ببینی خانم، اون متهم به قتله. برای ملاقات با اون باید حکم دادگاه داشته باشین. اجازه نامه؟ اون از کجا باید بیاریم؟ همه چیزو که من نباید بهتون بگم. برید با وکیل بیایید. وکیل؟ ببینین آقای پلیس، وکیلم میاریم. فعلا بذارین مامانمو ببینم. وقتی که با وکیل اومدین اون وقت اجازه میدم. شما نمیتونین با ما همچین کاری کنین. آی خانم زیاد حرف نزن. اگه یک کلمه دیگه بگی تو رو هم میندازم تو زندان. اینه این به حرف ما گوش نمیده. لطفاً دیگه گریه نکن. حالا چی کار کنیم؟ من به علی زنگ میزنم. چی شد حسنا؟ هیچی نشد. گوشی رو قطع کرد. چرا حسنا داره به علی زنگ میزنه؟ حتما یه مشکلی رو میخواد بهونه کنه، علی رو سمت خودش بکشه. نه، من نباید بذارم علی نزدیک حسنا بره. علی فقط مال منه و من نمیذارم حسنا ازم بگیرتش. 14. میدونی که من نگران حسنا و ازش خبری ندارم. باید دنبال حسنا بگردم. حسنا مسئولیتش با منه. من نمیتونم تنهاش بذارم. آخه تو چی میخوای از من؟ که من حسنا رو تنها بذارم؟
من نمیدونم که حسنا کجاست. تو چه وضعیه؟ اگه اون بلای سر خودش بیاره چی؟ اولا این که دارم میرم شرکت، دوما اگرم برم دنبال حسنا به تو هیچ ربطی نداره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو تمنا. تو؟ آره، واسه این از شماره جدید بهت زنگ زدم چون میدونستم که گوشیمو جواب نمیدی. بهت گفتم دیگه هیچ حرفی باهات ندارم. باشه، این خطم بلاکش کن. فکر میکنی بیلو نمیتونه خط جدید بگیره؟ تو چی میخوای؟ چند بار بهت بگم. راستی تمنا جون، تو با من کار خوبی نکردی ها. چی؟ راستش حسنا به من گفت که تو بارداری. این دروغه. منم همین فکر رو کردم. این چطور ممکنه آخه؟ اما آخه حسنا چه نیازی داره که به من دروغ بگه؟ من نمیدونم. اونو ولش کن. بهم بگو که چطور این بیلوتو میتونی ببخشی. حرف بخششو که اصلا نزن. من نمیخوام باهات هیچ نسبتی داشته باشم. با حرف تو که نسبتمون از بین نمیره. در ضمن اون علی مگه چی داره که من ندارم؟ من تو رو خیلی دوست دارم. تو تنها عشقمی. آها، وقتی انقدر منو دوست داری پس چرا همه داراییمو به خودم بر نمیگردونی؟ بگو چرا ساکت شدی الان که داشتی ادعای عاشق بودن میکردی؟ من همین کارو میکردم، اما مامان منو قسم داده. تو که میدونی من چقدر احساساتی و مهربونم، وگرنه همه داراییمو میدادم بهت. من صدقه تو رو نمیخوام. تو اصلا حرف حساب حالیت نمیشه. پس منم باید روشمو عوض کنم. میخوام ببینم چطوری با اذیت و آزار من میتونی آرامش داشته باشی. فکر کن که چی کار باید بکنی. حسنا شما اینجا؟ شما اینجا چی کار میکنی؟ من واسه کار اومده بودم، اما شما چرا انقدر آشفته این؟ ببینید آقا شهریار، اینا مامان منو بازداشت کردن. اینا اجازه ملاقاتم نمیدن. من نمیدونم چی کار کنم. فقط شما میتونین بهمون کمک کنید. یعنی چی؟ شما چی دارید میگید؟ پلیسا مامان شما رو بازداشت کردن؟ اما چرا؟ چت شده اینی؟ چرا به ایشون میگی؟ مگه چی کار میتونن بکنن؟ شما یه لحظه صبر کنین تا باشون حرف بزنم. چت شده اینی؟ تو چرا به اون این حرفو زدی؟ اون چی کار میتونه کنه؟ بهمون کمک نمیکنه. من نمیدونم حسنا. من باید مامانمو ببینم، اونم همین الان. به من اعتماد کن، همه چی درست میشه.
حسنا، شما میتونین عمه رو ببینین. دارین راست میگی؟ اما اونا که قبول نکردن. اجازه نامه ازمون میخواستن. آره، ولی الان قبول کردن. میتونید نایت خانم رو ملاقات کنید. ممنونم، خیلی ممنونم. حسنا، من اینجا منتظر میمونم. شما هم میتونید برید. خیلی ممنون. خواهش میکنم. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. چطوری این اتفاق افتاد؟ چطوری دخترم؟ مامان شما چی کار کردی؟ شما به خاطر من ویکی رو کشتی؟ نه نکشتم اونو. من فقط رفته بودم باهاش حرف بزنم به من اعتماد کنین. خودتو کنترل کن انی. من شما رو از اینجا میارم بیرون. ما نمیذاریم اینجا بمونین. حسنا من خیلی در حقت بدی کردم. شاید دارم تاوان کارم رو پس میدم. لطفا منو ببخش. چرا اینطوری فکر میکنین عمه؟ شما هیچیتون نمیشه. حسنا یه قولی به من میدی لطفا؟ چه قولی؟ این قول رو که چه من بودم چه نبودم تو مواظب دخترم باش. عمه من بهتون قول میدم که مواظب انی باشم، ولی این قولم میدم که نمیذارم خیلی اینجا بمونید. مطمئن باشید. من در موردت خیلی اشتباه فکر میکردم حسنا. مامان من نمیتونم بدون شما. حسنا یه کاری کن لطفا، مامانم از اینجا بیار بیرون. آروم باش، من یه کاریش میکنم. عمه لطفا مواظب خودتون باشین. ما تنهاتون نمیذاریم. شما عمه رو دیدین؟ بله. الان حالش خوبه؟ چطور میتونه خوب باشه؟ من فقط میخواستم ازتون تشکر کنم. اگه شما نبودین نمیدونم چی میشد. این حرفا چیه میزنین؟ همین که تونستم بهتون کمک کنم خوبه. من که نمیفهمم این چه اتفاقی بود که افتاد. عمه من نمیتونه کسی رو به قتل برسونه. من میتونم درکتون کنم. من نمیدونم باید چی کار کنم. اگه جرم عمه ثابت بشه چی؟ آخه ما اون قدم پول نداریم که بتونیم وکیل بگیریم. لازم نیست شما به این چیزا فکر کنید.
منظورتون چیه؟ منظورم اینه که اگه شما بخواین من میتونم بهتون کمک کنم. نه آقا شهریار، من از قبلم خیلی بهتون مدیونم، دیگه نمیخوام. حسنا من به شما لطفی نکردم، این اصلا کار منه. اینی عزیز دلم لطفا صبور باش، تو که دختر شجاعی منی. صبور باش عزیزم. بس عزیز دلم. مامان من نمیتونم اینو تحمل کنم. شما به خاطر من اینجایی. من چطور میتونم قوی باشم؟ باشه درسته، گریه نکن عزیز دلم. قوی باش، همه چی درست میشه. دخترم برو خونه، تو نباید خیلی زیادی اینجا بمونی عزیز دلم. برو. نه مامان، من نمیتونم شما رو اینجا تنها بذارم. دخترم با اینطور گریه کردن هیچی نمیشه. حسنا گفت نه، اون یه راه حلی پیدا میکنه عزیزم. علی حتی گوشی اونو جواب نمیده مامان. حسنا چی کار میتونه بکنه؟ تو نگران نباش، همه چی درست میشه. لطفاً از اینجا برو. من گفتم که اینجا بودنت اصلا خوب نیست. حالا برو عزیزم، دیگه وقت ملاقاتم تموم شده. برو دخترم، آفرین. مراقب خودت باش عزیزم. مامان من نمیتونم اینو تحمل کنم. شما به خاطر من اینجایی. من چطور میتونم قوی باشم؟ من هیچ کاری نکردم. هیچ کاری نکردم. خدایا منو ببخش، من اونو نکشتم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اگه تو پول منو نیاوردی، من هم حرفمو به واقعیت تبدیل میکنم. بعدش تو اون مامانت چی کار میخواین کنی؟ صلاح تو به اینه که خیلی آروم و ساکت پولمو به هم بدی. این دختر خیلی خوبیه، اگه ممکنه بهش بگین، اگه میتونه منو ببخشه. شما منو گرفت، اگه ممکنه قاتل منو. من نمیفهمم. اصلا لازم نیست چیزی رو بفهمین. وقتی دارم بهتون میگم حواسم به همه چی هست دیگه. در ضمن اگه بخواین من میتونم با جناب سرگرد حرف بزنم تا بفهمین اصل قضیه چی بوده. شما میتونین این کارو بکنین؟ خب میتونم که دارم ازتون میپرسم. پس لطفا یه کاری کنید باش حرف بزنید. باشه چشم. شهریار، ازتون یه چیزی بپرسم؟ آره حتما. هر وقت من برام یه مشکلی پیش میاد شما چطوری میرسین اونجا؟ شاید ستاره‌مون نزدیکه واسه همین. ولی ستاره من که سرگردونه. من یه لحظه. گاهی اوقات نور یک ستاره های دیگر رو هم روشن میکنه. منم همه تاریکی های زندگی تو رو روشن میکنم حسنا. شما میدونین خندیدن چقدر فایده داره؟ فشار خونتون پایین میاد، سیستم ایمنی بدنتون قوی میشه و هر دردی داشته باشین از بین میره و از همه مهمتر عمرتون طولانی میشه. منظورتون از این حرفا چیه؟ منظورم اینه که
کنار من لازم نیست که گریه بکنین. من گریه نمی کنم. فقط خیلی نگران عمه هستم. نمیفهمم که چطوری باید یه وکیل پیدا کنم. شما وکیل خوبی سراغ دارین؟ چرا که نه؟ نصف فامیلای من همشون وکیلن. آره، فراموش کرده بودم. خب دیگه ناراحتی از صورتتون کنار بزنین، اصلا بهتون نمیاد. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.